سخت خبر. باباشون از خارج بهشون گفتن الان موقعشه اون اجرا کنید، اون تحریک منو بود، اومدم بیرون. خب با اینا باید برخورد چه؟ ما کاری. رئیس جمهوری ایران از پخش اعتراف‌های تلویزیونی بازداشت شدگان خبر داد. روحانی میگوید اعتراض‌ها از دو سال پیش برنامه‌ریزی شده بود. آغاز به کار نشست ناتو در میان انتقاد رهبران از یکدیگر. اینجا در محل کنفرانس سران کشورهای ناتو بعضی از توافق‌ها در میان اختلاف‌ها. روسیه تهدید از چین، تهدید و فرصت. طرح اتهام‌های بزرگ علیه دونالد ترامپ در گزارش کمیته اطلاعاتی مجلس نمایندگان. دموکرات‌ها می‌گویند رئیس جمهوری منافع شخصی را بر منافع کشور ترجیح داده. و تأکید رئیس جدید آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بر رویکرد منصفانه اما قاطع در برابر ایران. سلام، خوش اومدید به یک بخش خبری زنده دیگه از تلویزیون فارسی بی بی سی. اینترنت در استان سیستان و بلوچستان کماکان قطع است و رئیس دفتر حسن روحانی گفته این قطعی دلایل امنیتی دارد، در حالی که آیت الله علی خامنه ای رهبر ایران خواسته است تا با بازداشت شدگان با رفعت اسلامی برخورد شود. حسن روحانی رئیس جمهوری امروز گفت عده‌ای از بازداشت شدگان با قمه و سلاح گرم اعتراض کردند و اعتراف‌های آنها از تلویزیون پخش خواهد شد. همزمان جانشین فرمانده کل سپاه از بازداشت تعدادی از معترضان خبر داده که قصد خروج از کشور را داشتند. فرین عاصمی گزارش می‌دهد. 20 روز بعد از آغاز اعتراض‌ها در ایران، امروز آیت الله خامنه ای رهبر جمهوری اسلامی در پاسخ به نامه علی شمخانی دبیر شورای عالی امنیت ملی درباره نحوه مدیریت وضعیت کشته شدگان در اعتراض‌های اخیر گفته که نسبت به افراد به گفته او مشکوک در هر گروه با جهتی که به رفعت اسلامی نزدیک‌تر است عمل شود و خانواده‌های کشته شدگان مورد توجه و دلجویی قرار گیرند. همزمان پخش اعتراف‌های بازداشت شدگان در اعتراض‌های اخیر از تلویزیون موضوع مورد بحث امروز بعضی از مقام‌های ایران بود. اونایی که سازمان یافته تو این داستان آمدن تو اعترافاتشون که حالا قاعدتاً در آینده پخش میشه و شما خواهید دید، برنامه‌ریزی اینها بیش از دو ساله. پارسال در یک مقطعی می‌خواستن، زمان مناسب نبوده. امسال می‌خواستن در یک مقطعی مناسب، بیشترم به فکر مثلا آخر دی و تو بهمن و یا نزدیک انتخابات و تو اون ایام. علی فدوی جانشین فرمانده سپاه پاسداران انقلاب اسلامی هم گفته در اعتراض‌های اخیر تعدادی در هنگام فرار از کشور بازداشت شدند که از صدا و سیما نشان داده خواهد شد. علی فدوی همچنین گفته بسیج و سپاه تنها در مقرهایشان سلاح داشتند که اگر معترضان به آنجا حمله کردند از خودشان دفاع کردند. در همه کشور بسیج و سپاه پای کار رفت و یک نفر از آنها در خیابان‌ها و میدان اسلحه نداشتند. ما بی اسلحه رفتیم در حالی که جلوی ما خیلی اسلحه بود. 20 روز بعد از آغاز اعتراض‌ها در شهرهای مختلف ایران، اینترنت سیستان و بلوچستان هنوز قطع است. این تصاویر درگیری‌ها در روزهای گذشته در این استان است. درگیری مردم و سپاه در شهرستان ایران شهر همین حالا بلوک و بنزین با مری. اینها ویدیوهایی است که در روزهای اول اعتراض‌ها از ایران شهر به دست بی بی سی فارسی رسیده. ایران شهر، خیابان مکران. یا اینجا در مقابل یک پمپ بنزین در ایران شهر. قطع اینترنت باعث شده تصاویر زیادی از اعتراض‌ها در سیستان و بلوچستان در روزهای گذشته در شبکه‌های اجتماعی منتشر نشود. حسین علی شهریاری نماینده زاهدان اما قطع اینترنت در این استان را بی ارتباط به اعتراض‌ها دانسته. بالاخره استان ما که می‌دونین یه استان مرزیه. و تالام ضد انقلاب از خارج از استان ما، از مرزا، همونجا امریکایی هستن، هم منافقین هستن، هم آیسای پاکستان سیستم اطلاعاتیش اونجا هست، هم سیستم اطلاعاتی انگلیس هست، هر چند وقتی بالاخره از مرزا برای ما مشکلاتی درست میکنن دیگه. محمود واعظی رئیس دفتر رئیس جمهوری ایران هم گفته قطع اینترنت در سیستان و بلوچستان دلایل امنیتی دارد. اونجا در یک بخشی یک مسئله پیش اومده در داخلی اونجا
و یک نگرانی ها رو نیروهای امنیتی اونجا به وجود آوردن. با توجه به این شما میدونید شرایط سیستان بلوچستان شرایط خاصی هست. تصاویری که برخی از مخاطبان بی بی سی فارسی فرستادن نشان می‌دهد روز شنبه 9 آذر اعتراض‌هایی در واکنش به انتشار خبر احضار مولوی فضل الرحمن کوهی روحانی سنی در اطراف شهر سرباز در این استان رخ داده. مقام‌ها در حالی از پخش اعتراف‌های معترضان بازداشت شده صحبت کردند که هنوز آمار رسمی از تعداد کشته شدگان و بازداشت شدگان اعتراض‌های اخیر منتشر نشده است. فرین عاصمی، بی بی سی. برای بحث بیشتر در این مورد رضا علیجانی فعال ملی مذهبی از پاریس به ما پیوسته. آقای علیجانی، واکنش ها و صحبت ها در مورد بازداشت شدگان، کشته شدگان، بالاخره کم کم داریم میشنویم که مسئولان ایرانی هم رهبر ایران هم آقای روحانی دارن صحبت میکنن، چقدر فکر میکنید قانع کننده از صحبت های اونها؟ با سلام، اینها اشک تمساح یک قاتل بیش نیست. یعنی آقای خامنه‌ای که خودش دستور تیر داده و مثل جنبش سبز به سرعت به صحنه آمده و در برابر معترضین ایستاده، حالا داره اشک تمساح می‌ریزه. و جالبه که در یه روز دو نفر مسئولیت این اشک تمساح رو برده می‌گیرن. یعنی هم آقای خامنه‌ای در جواب نامه‌ای که آقای شمخانی فرستاده پاراف می‌کنه و میگه با رفعت اسلامی برخورد بشه، سه دسته میکنه معترضینی که کشته شدن، یه دسته که اساساً عابر بودن، اینها شهید محسوب میشن، میرن در بنیاد شهید، اونهایی که فقط اعتراض داشتن اینها دلجویی بشن و دیه پرداخت بشه، و اونهایی که حتی اشرار بودن از خانوادهشون دلجویی بشه. جالبه که آقای خامنه‌ای که دستور قتل میده، از یه طرف وعده دیه میده، از یه طرف قاتلین رو تشویق و تحریک میکنه که محله به محله بایستی سرکوب بشه، و همزمان همین امروز آقای روحانی هم همین حکایت رو میگه که من به وزیر کشور، وزیر دادگستری و معاون حقوقی رئیس جمهور مسئولیتی دادم و اونا گزارش به من دادن و همین سه دسته رو مطرح میکنه. ولی ما میبینیم در لبنان، در عراق اعتراض میشه، خلاصه تغییراتی ایجاد میشه، در جمهوری اسلامی حتی وعده تغییر هم داده نمیشه، و این نشون میده که این فقط برای این هست که به هر حال مالکشی بکنن روی اینها رو. و یه مقدار هم به این برمیگرده که مذهب در جمهوری اسلامی از یک طرف قداره ایست در دست سرکوبگران، و از یک طرف خب ملجعی ایست برای آه مظلومان، و این نشون میده بدنه مذهبی جامعه، بدنه حتی طرفدار حکومت، حتی بخشی از نیروی سرکوب مسئله دار شدن و آقایون میخوان رفع و رجوع کنن مسئله رو بدون اینکه واقعا صداقتی باشه. موقع این اندک صداقت رو میشه باور کرد که در کنار وعده دیه قاتلین رسیدگی بشه، قاتل‌ها در واقع محاکمه بشن، ولی سرقاتل و فرمانده اصلی این قتل‌ها خود آقای خامنه‌ای. در بسیاری از شهرها و شهرهای کوچک و بزرگ و استانها آنچه که اتفاق افتاده بود 20 روز پیش تمام شده، یعنی در واقع اعتراض ها فروکش کرده، اما همچنان در سیستان و بلوچستان ظاهرا این اتفاق نیفتاده. آیا باید اون چرا که در سیستان و بلوچستان داره اتفاق میفته ادامه اون اعتراض ها ببینیم، یا اینکه مسئله دیگری است؟ متاسفانه با قطع اینترنت اطلاع در سیستان و بلوچستان کمتر، شاید جنایتی مثل خوزستان هم در اونجا مثل محشر اتفاق افتاده باشه، ولی چون سپاه و نیروهای اطلاعات و اطلاعات سپاه دارن بازداشت‌ها و احضارهای گسترده می‌کنه که در بقیه شهرام هست و یکی از مولوی‌ها رو احضار کردن، شاید اینها رو بعداً بایستی راستی آزمایی کرد. به علت احضارها و سرکوب‌های بعدی است که دوباره مردم دارن عکس العمل نشون میدن. به احتمال زیاد باید این عکس العمل‌ها و تداومش این باشه، ضمن اینکه در کلیت مسئله هم خب به هر حال اینا آتش رو زدن زیر خاکستر، هر آن ممکنه دوباره ظهور و بروز پیدا بکنه. ممنونم ازتون آقای علیجانی. رضا علیجانی فعال ملی مذهبی از پاریس. سنای آمریکا در میزگردی وضعیت زندانیان خارجی و دو تابعیتی در ایران را بررسی کرد. در این میزگرد سناتور دموکرات کریس کونز بازداشت اتباع کشورهای دیگر و دو ملیتی ها در ایران را گروگانگیری خواند و گفت این مسئله بین المللی است که باید با آن مقابله شود. او از همه کشورهایی که اتباعشان در ایران زندانیان خواست تا در عمل نشان دهند که گروگان گرفتن اتباع خارجی به پیشبرد منافع ایران کمک نمی کند.
خبرگزاری های ایران از بازداشت علی اصغر پیوندی، رئیس سابق جمعیت هلال احمر ایران خبر دادند. او به اتهام تخلفات مالی بازداشت شده. گفته شده که سازمان اطلاعات سپاه آقای پیوندی را دستگیر کرده. خبر کنارگیری آقای پیوندی از ریاست جمعیت هلال احمر دیروز اعلام شد. رهبران ناتو در لندن میگویند که بعضی از رفتارهای روسیه تهدیدی برای امنیت غرب است. آنها همچنین در حال بررسی ارتباط چین و غرب هستند و گفتند که ظهور چین هم تهدید است و هم فرصت. سران 29 کشور عضو ناتو در دومین گرد هماییشان در 70مین سالگرد ایجاد این پیمان دفاعی و لزوم وحدت به رغم بعضی از اختلافات تاکید کردند. کسرا ناجی همکارم از محل کنفرانس ناتو در شمال لندن در واتفورد به ما پیوسته. کسا ظاهرا اختلاف ها همچنان چنان زیاد هست که بر سر یک نشست خبری یا کنفرانس خبری آقای ترامپ هم نتوانستند اون اجماعی رو که میخواستن شکل بدن. من اینجا استادم جلوی این هتل هستم که در این کنفرانس سران کشورهای عضو ناتو حدود یک ساعت و نیم پیش تمام شد. بلافاصله یک کنفرانس خبری داشتیم از دبیر کل ناتو آقای یانس ستولتنبرگ. قرار بود که آقای ترامپ هم صحبتی بکنه، کنفرانس مطبوعاتی بگذاره. معمولا روشش اینه که بعد از اینجور به اصطلاح کنفرانس ها یک کنفرانس خبری میذاره. امروز اما این کنفرانس خبری رو کنسل کرد، گفت من در دیروز حرفای زیادی زدم، حرف بیشتری ندارم، برای همین جهت کنفرانس مطبوعاتی رو کنسل میکنم و برمیگردم به آمریکا. اما مطمئن نیستم که چقدر این مسئله به علت اختلاف هاست، برای اینکه به نظر میرسه در مجموع آقای ترامپ و اعضای دیگر به اصطلاح پیمان ناتو در مجموع به نظر خوشنود میرسن از نتایج این کنفرانس علی رغم اختلاف ها، به خصوص اینکه همه توافق کردن و تاکید کردن که به اصطلاح هزینه بیشتری رو متحمل بشن برای دفاع و برای بودجه پیمان آتلانتیک شمالی. آقای ناتو، آقای ترامپ در واقع توییت کرده که گفته که توافق کردن که کشورها هر ساله 130 میلیارد دلار به بودجهشون اضافه کنند. در مجموع به نظر میرسه که کنفرانس امروز اینجا روزی بهتر از حد انتظار بود برای ناتو. دونالد ترامپ امروز با هلیکوپتر به محل کنفرانس آمد، هتلی در شمال لندن در کنار یک باشگاه گلف. او که قبلا ناتو را بیفایده توصیف کرده بود، دیروز از آن تعریف کرد. رهبران 29 کشور عضو ناتو در آغاز روز دوم گرد همایشان، 29 کشوری که دفاعشان به هم گره خورده، در سایه ناتو که در آن حمله به یکی از اعضا حمله به همه اعضا است. سران ناتو امروز اینجا 3 ساعت جلسه داشتند، درست هنگامی که اختلاف ها میان اعضا وحدت این پیمان دفاعی را تهدید میکند. بعضی از اعضا تروریسم را تهدید بزرگ میدانند، اکثر اعضا روسیه را. خیلی ها کمتر از دیگران برای دفاعشان هزینه میکنند. اما در شروع جلسه تاکید بر وحدت بود و صلح در سایه آن. ناتو تنها جایی است که آمریکای شمالی و اروپا در آن هر روز با هم گفتگو و تصمیم گیری می کنند تا از حدود 1 میلیارد نفر محافظت کنند. پس اختلافات ما هرچه باشد، همچنان پیرامون وظیفه اصلی خود که دفاع از یکدیگر است متحد خواهیم ماند. یکی برای همه و همه برای یکی. 70 سال می‌گذرد و ما همچنان در وفاداری خود به پیمان ناتو و سپر دفاعی عظیمی که 29 کشور و حدود 1 میلیارد انسان را محافظت می‌کند محکم ایستاده‌ایم. اینکه امروز در صلح زندگی می‌کنیم گواهی بر قدرت این اتحادیه است. تا زمانی که با هم متحد باشیم هیچ کس موفق به شکست ما نخواهد شد. پس در نتیجه هیچ کس جنگی را آغاز نخواهد کرد.
دیشب دونالد ترامپ و رهبران دیگر ناتو در محل کار و سکونت نخست وزیر در خانه شماره 10 داونینگ استریت شام خوردند. بوریس جانسون نخست وزیر بریتانیا سعی می‌کند زیاد با دونالد ترامپ دیده نشود. مشاورانش می‌گویند ترامپ شانس انتخاباتی او را ضعیف می‌کند. دیشب قبل از شام سران ناتو در کاخ باکینگهام در ضیافتی که ملکه ترتیب داده بود شرکت کردند. دونالد ترامپ دوست دارد که به کاخ دعوت شود. بعضی از دیگران اما اینجا ظاهراً درباره او پچ پچ می‌کنند که آنقدر با خبرنگاران صحبت می‌کند همیشه دیر به سر قرار می‌رسد. دونالد ترامپ اما اینجا هنوز بزرگترین بخش از هزینه ناتو را تامین می‌کند. علی‌رغم غر زدن‌هایش و تهدیدهایش به خروج از ناتو. کاسترو نجی، بی بی سی، لندن. در مورد اون به اصطلاح پچ پچ کردن در کاخ باکینگهام دیروز، این رو باید بگم که اونجا جاستین ترودو صحبت میکرد، نخست وزیر کانادا امانوئل مکرون اونجا بود، رئیس جمهور فرانسه و همینجور بوریس جانسون نخست وزیر بریتانیا که به نظر میرسید دارن میخندن به دونالد ترامپ و رفتارش. امروز همین یک ساعت پیش جایی خبرنگارها از آقای ترامپ در این مورد پرسیدن، در مورد صحبت‌های جاستین ترودو نخست وزیر کانادا. آقای ترامپ اینجوری جواب داد، میگه که جاستین ترودو یه آدم درویه اما آدم خوبی است، اینجوری که آقای ترامپ میگه. و اضافه میکنه که حقیقت اینه که من مچش رو گرفتم و وقتی گفتم که کانادا کمتر از 2% از درآمدش رو خرج دفاع میکنه خوشش نیامد و برای همینه که این صحبت ها رو علیه من کرد. این صحبت های آقای ترامپ در ارتباط با همون پچ پچ کردن ها و خندیدن های این رهبران در کاخ باکینگهام دیروز. حالا میدونیم که آقای ترامپ بدون اینکه کنفرانس مطبوعاتی داشته باشه اینجا رو میخواد ترک کنه. از کسانارجی همکارم از محل نشست ناتو در شمال لندن بابا نگاهی دوباره بکنیم به مهمترین عناوین خبری روز. حسن روحانی رئیس جمهوری ایران گفته اعترافات آن دسته اغتشاشگرها که سازمان یافته شده بودند از تلویزیون پخش خواهد شد. نشست سران ناتو در لندن در میان انتقاد اعضا از یکدیگر شروع به کار کرد. در ادامه این برنامه تاکید رئیس جدید آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بر اهمیت برجام. در اسپانیا اجلاس تغییرات اقلیمی در جریان است تا کشورها تعهداتی را که 3 سال پیش برای مقابله با بحران اقلیمی و گرم شدن حرارت کره زمین دادند به شکل یک آیین‌نامه تدوین و منتشر کنند. از 3 سال پیش هوای کره زمین گرمتر شده و نوسانات شدید آب و هوایی خرابی و آسیب‌های اقتصادی و اجتماعی بیشتری به بار آورده، اما همزمان تعداد دولت‌هایی که ضرورت رسیدگی به این بحران را نمی‌پذیرند هم بیشتر شده. همکارم سیاوش اردلان اینجا در استودیو با ما. سیاوش، در این چند روز در این اجلاس چه گذشته؟ الان 2 روز از اجلاس میگذره. کشورها مثل هر سال دارن سعی میکنن که به یک توافق برسن که چیکار بکنن برای جلوگیری از گرمتر شدن کره زمین، اما امسال اهمیتش از این جهت هستش که سال آینده توافق پاریس بیاد داشته باشیم. همون توافق تاریخی که 3 سال پیش توسط همه کشورها منعقد شد قراره که به مورد اجرا گذاشته بشه. همه کشورها یک سری تعهداتی رو دادن که چه کار بکنن برای مقابله با داغ شدن حرارت زمین، چقدر گازهای گلخانه‌ایشون رو کم کنن، چقدر به کشورهایی که به خاطر بالا رفتن حرارت زمین ضرر دیدن کمک کنن و چقدر زیرساخت‌های لازم رو برای سازگاری با یک جهان گرمتر آماده بکنن. راجع به اون صحبت خواهند کرد و به توافقاتی میرسن که از سال آینده به مورد اجرا گذاشته بشه. برای همین اهمیت نشست امسال بسیار مهم است. در چند روز گذشته هم گزارش‌های تحقیقی زیادی منتشر شد در مورد وضعیت در واقع نادیده گرفتن بحران اقلیمی. کمی راجع به اونا بگو.
گزارش سازمان جهانی هواشناسی رو دیروز داشتیم که گفت دهه گذشته گرمترین دهه در تاریخ ثبت شده بشر بوده و یک سری آمار و ارقامی داد راجع به آسیب‌های اقتصادی که این میزنه. امروز هم سازمان ملل گزارش جدیدی رو منتشر کرد، گفت در طی 20 سال گذشته نزدیک به 500,000 نفر کشته شدند به خاطر نوسانات شدید آب و هوایی. این نوسانات 12,000 مورد بوده طی 20 سال و نزدیک به 3,000 میلیارد دلار خسارت وارد کرده. دیگه لحنی که دانشمندان دارن به کار میبرن امسال مخصوصا در گزارش‌های خودشون بسیار دورتر از لحنی شده که معمولا در محافل علمی به کار میبرن. فاجعه بار، نگران کننده، ترسناک، این عبارتهایی هستش که دانشمندان دارن استفاده میکنن برای توجه دادن به وضعیتی که به وجود اومده. و البته خب امسال شاهد اوجگیری و شروع یک جنبش جهانی نوجوانها و جوانان هم بودیم در سراسر جهان برای فشار دادن به سیاستمداران. این کمی انگیزه بیشتر به دانشمندان داده تا بلکه افکار عمومی رو بتونن به واسطه این جنبش اجتماعی که در جهان راه افتاده بیشتر به این مسئله توجه بدن. و در نهایت فکر می‌کنی که از این اجلاس تغییرات اقلیمی که تمام بشه چه امیدی میشه داشت، چه نتیجه ممکنه امیدوارکننده از اون بیرون بیاد؟ که اینا بر سر اون آیین‌نامه‌ای که قرار تنظیم بکنن به توافق برسن. مهم هم این نیست که فقط به توافق برسن، مهم اینه که اجراش کنن، مخصوصا در شرایط الان که نسبت به زمانی که توافق پاریس امضا شد تعداد کشورهایی که دولتاشون یا اصلا قبول ندارن تغییرات اقلیمی داره اتفاق میفته، یا معتقد هستن که داغ شدن حرارت زمین به خاطر فعالیت‌های بشر نیست، یا اینکه معتقدن منافع ملیشون اولویت داره بر نجات کل کره زمین، تعداد اینها بیشتر شده. آمریکا، برزیل، استرالیا، لهستان و حتی تا حدودی هم چین که یک سری موفقیت‌ها و دستاوردهایی داشت ولی الان دوباره اعلام کرده که سال آینده تعداد بیشتری معادن زغال سنگ رو راه اندازی خواهد کرد که این هم دوباره باعث تولید گازهای گلخانه‌ای بیشتر خواهد شد. بنابراین اگه اینها ناامید کننده نباشه، کشورها و دولت‌های دیگه شاید بتونن خودشون سوا از تعهدات این کشورها یک آیین‌نامه‌ای رو تنظیم بکنن که تا سال آینده بتونن اون رو نه فقط تعهدش رو بدن بلکه اجراش هم بکنن. ممنون ازت سیاوش بسپاد، منتظر بمونیم ببینیم در چند روز آینده این آیین‌نامه تصویب میشه. ممنون. یک پزشک ژاپنی که بیشتر عمرش را وقف بهبود زندگی افغان‌ها کرده بود در نتیجه یک حمله مسلحانه در شرق افغانستان کشته شد. خودروی تتسو ناکامورا 73 ساله و همکارانش امروز چهارشنبه زمانی مورد حمله افراد مسلح قرار گرفت که آنها برای نظارت بر یک پروژه به جلال‌آباد مرکز ولایت ننگرهار رفته بودند. سه نگهبان، راننده و یک کارمند مؤسسه که همه افغان بودند هم کشته شدند. هنوز هیچ گروهی مسئولیت این حمله را به عهده نگرفته. تا دقایق دیگر نشستی دیگر درباره تحقیقات مربوط به استیضاح دونالد ترامپ در کمیته قضایی مجلس نمایندگان آمریکا شروع می‌شود. دیروز کمیته اطلاعاتی مجلس نمایندگان آمریکا نتیجه تحقیقات خودش را ارائه کرد و از حالا کمیته قضایی که مسئولیت تحقیقات را به عهده خواهد داشت. کاخ سفید اعلام کرده که در جلسه نخست تحقیقات در کمیته قضایی شرکت نمی‌کند. همکارم سام فرزانه از واشنگتن با ما. سام، شروع بکنیم از اون گزارش کمیته اطلاعاتی، در اون جزئیاتش چه بود اون گزارش؟ ببینید، این گزارش 300 صفحه یک همچین چیزی بود، ولی مهمترین نکته‌ای که در از این گزارش بیرون اومده اینه که میگه که در مورد اوکراین آقای ترامپ منافع شخصی خودش رو مقدم دونسته به اون چیزی که منافع آمریکا دونسته شده و منافع کلی کشور، امنیت ملی کشور، میگن که این رو مقدم دونسته. نکته دومی که گفتن اینه که آقای ترامپ و اطرافیانش یک کارزار بسیار بسیار بزرگی رو راه انداخته بودن برای اینکه محدود بکنن دسترسی نمایندگان رو به موادی که میتونه تحقیقات اونها رو ادامه بده. بنابراین این رو بهش میگن که یک کارشکنی بی سابقه اتفاق افتاده و اینها این دو مورد رو گفتند، اما در این حال نگفتند که آیا به گمان اونها رئیس جمهوری آمریکا باید استیضاح بشود یا نه. این کاریه که حالا در مرحله دوم در کمیته قضایی مجلس نمایندگان باید انجام بشه. حالا شاید مثلا بپرسین که چرا اصلا کمیته اطلاعاتی این رو شروع کرد. دلیلش این بود که کمیته اطلاعاتی اون اولین کمیته‌ای بود که شکایت بهش ارجاع داده شد، در واقع شکایتی که یکی از کارمندان دستگاه‌های امنیتی آمریکا، اطلاعاتی امنیتی آمریکا
از رئیس جمهوری آمریکا کرده بود. به صورت ناشناس گفته بود که رئیس جمهوری از موقعیت خودش داره سوء استفاده میکنه و اوکراین رو زیر فشار قرار میده برای اینکه دو تا تحقیق اونجا انجام بشه که در اون کشور انجام بشه که به گمان اونها ممکنه که به رئیس جمهور سود شخصی برسونه. چون این شکایت از طریق دستگاه‌های امنیتی اومده بود و به کمیته اطلاعاتی رسیده بود، این کمیته شروع کرد تحقیقات رو، گزارشی نوشت و اون رو به کمیته قضایی تحویل داد. البته این رو هم باید بگیم که جمهوری خواهان هم اومدن گزارش خودشون رو منتشر کردن، چون الان اکثریت در مجلس نمایندگان مال دموکرات هاست. خب اونا دست بالا رو داشتن تو کمیته اطلاعاتی. جمهوری خواهان اومدن گزارش خودشون رو منتشر کردن و میگن نه، این حرفا همش بازی سیاسیه و آقای ترامپ قصد و غرضش فقط این بوده که بتونه فساد رو در اوکراین ریشه کن بکنه. همزمان سام، ما تصاویر زنده داریم از کنگره آمریکا، جایی که در واقع این نماینده ها دارن آماده میشن که جلسه کمیته آغاز بشه. اما آقای ترامپ و وکلاش امکان اینو داشتند که تو این جلسات شرکت بکنن، از شاهدها سوال بکنند، ولی اصولا تصمیم گرفتن که استفاده نکنن از این مسئله. اینکه جمهوری خواهان از روز اول داشتن اون این بوده که شکایت بکنن، شکایت و گله‌گذاری مداوم بکنن از روند تحقیقات و بگن که اینها روند عادلانه نیست. حتی آقای ترامپ گفته که وقتی که تحقیقات تموم بشه و اگر پرونده به سنا بره، اون موقع اونجا ممکنه که همکاری بیشتری بکنه کاخ سفید، فقط به خاطر اینکه فکر میکنن اونجا عادلانه تره. اما این رو هم باید بگیم که کاخ سفید فعلا در رو باز گذاشته برای اینکه توی جلسات بعدی شرکت بکنن. تو این جلسه به خصوص که جلسه اول هست گفتن شرکت نمی کنن. توی این جلسه قراره که 4 نفر بیان و شهادت بدن. 3 نفر اونها رو دموکرات ها انتخاب کردن، 1 نفر رو جمهوری خواهان. و قراره این 4 نفر که همشون از پروفسورها و استادان قانون اساسی آمریکا هستن، بیان و بگن که به گمان اونها با شواهد تاریخی، با اون چیزی که ما میدونیم از قانون، کسانی که نویسندگان قانون اساسی آمریکا بودن، چه جرمی، چه کاری، چه خطایی ممکنه یک رئیس جمهوری انجام بده که نتیجه اون بشه استیضاح شدن و البته خروج او از کاخ سفید و عزل اون. این امروز قراره که در مورد یک سری مواد تاریخی و قانونی صحبت بکنن. ممنون ازت سام فرزانه، همکارم از واشنگتن. رافائل گروسی، رئیس جدید آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، در مصاحبه با بی بی سی در وین گفته توافق هسته‌ای با ایران اهمیت بالایی برای منع گسترش سلاح‌های اتمی داره و در دوره تصدی او همچنان یک اولویت خواهد ماند. مصاحبه ببینیم از بتنی بیل با آقای گروسی. میتونم بگم مسئله هسته‌ای ایران همیشه برای ما مهم بوده. شاید بشه گفت دست کم در 15-20 سال گذشته موضوعات مربوط به برنامه هسته‌ای ایران موضوع اصلی کار آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بوده. بنابراین واضحه که این موضوع در اولویت کار ما در دوره مسئولیت من هم خواهد بود. اخیراً یه بازرس خانم که به ایران رفته بود ظاهراً متهم شده بود که می‌خواسته مواد منفجره به یکی از تأسیسات هسته‌ای ایران ببره و موقتاً جلوی بازگشتش رو به وین گرفته بودن. آیا این قضیه شما رو نگران می‌کنه؟ البته بازرسان ما طبق قوانین بین‌الملل مشمول مسئولیت هستند و به هیچ وجه کسی نمیتواند در کار آنها به هر نحوی دخالت کند. اتفاقی که رخ داده اصلا قابل قبول نیست. ما به مسئولان ایرانی گفته ایم این اتفاق نباید تکرار شود. آژانس ذرات اورانیوم را در یک محل اعلام نشده در ایران پیدا کرده و ایران هنوز در این مورد توضیحی نداده. آیا به نظر شما این نشانه ایه که سطح همکاری ایران اونطور که باید باشه نیست؟ ضرورتا نه، ولی این یک قضیه ای هست که دو طرف باید خیلی جدی در موردش تحقیق کنند. در مورد این مسئله ما هنوز توضیح قانع کننده ای دریافت نکردیم، اما تحقیقات ادامه دارد. آیا شما برای مقام های ایران پیامی دارید؟
پیام من به اونا همون پیامیه که مدت هاست داریم باهاشون در میون میذاریم. به نظر ما باید همکاری روزانه داشته باشیم. باید تلاش کنیم که مسائل را حل کنیم و برای سوالاتمون پاسخ پیدا کنیم. برای اینکه یک حسابرس یا بازرس بتواند اعتبار داشته باشد، میبایست در کارش همزمان منصف و قاطع باشد. منصف و قاطع، این دو صفت باید در کنار هم باشد. ممنون از همراهیتون در این بخش خبری. تا دقایقی دیگه با خلاصه خبر باشم.